دیدیم به مسئله‌ای که در ذهنیت نفسیاتی که بررسی کردیم، مسئله نفاق را در امروز که می‌خواهیم در خانه برادر آقای شیعی بگیم و ثواب از این مجلس انشالله برای مرده ها و از جمع از مو که گذشتگان شسته و خصوصا برای مادر امام زمان هدیه کنیم تا مشکلات حل شونه انشالله. توقین برادران، یکی از مسئله بسیار مهم در اسلام که تاکید شده و باید مورد توجه قرار بگیره و ایه که انسان علم که پیدا کرد برایش باید عمل کنه. یک وقت است که در جنگل آمازون و در اندونزیا که بچه آمدن جنگلی آیا اصلا کس دزو دین نرسیده، هیچی هم دین نرسیده، بس دمزو فطرت خونه ایگو آتش پرست میشن، سنگ پرست میشن، ایگو کارشن اصلا نه تکنولوژی بریز نه هیچ میشه گومن. از اونها حساب کتاب نمیشه، اونها جاهل مقصر جاهل قاصرن که اصلا قصور ندارن. یک است جاهل مقصر که شماهای در این زمان که واقعا جای علم هم هسته که علم حاصل کرده مولی علما هم هسته، نیج هم هسته و در این تکنولوژی دور. لذا از علما مانند حضرت آیت الله بهجت وقتی سوال شد که در راه سیر سلوک انسان چیکار کنه، باید یگو دستور مر بدین، یگو طریقه کار بدین که ما در این راه قدم بیلم و سفر خود تیز کنم. آقا یک بسیار خوب جمله چه هر چقدر که علم داره بریشی عمل کن، هر چقدر علم داره بریشی عمل کنه انسان. خدای نخواسته این نشنه که ما علم ما زیاد باشه عمل ما کم باشه. لذا اگر کس که امو حسن گفتار شی یعنی خوش میخوایی بفهمی مگه در حسن کردار شی باید تلاش کنی شیره. یک کس ممکنه بسیار خوبصورت گواه میزنه، بسیار جانانه گواه میزنه. دیشب نصفی از خطبه را که در اونجا ما زیاد مرافق بگم، امام وقتی ما یا درباره اتحاد و اتفاق وقتی گپ میزنه امام علی علیه السلام نهج البلاغه عجیب واقعا مگه امتر ششته دور از مجلس ازمو مردم ششته مگه توقین از بس که امام را در تنگ کرده بودی شو اشاره دادم نه تنگ کرده بود امام را از چی تنگ شده بود امام؟ از غرضدوی زنا، از گفتارهای شیخالی کردار نبود. امام ما واقعا عجیب مثلا دمنی نهج البلاغه هم تشبیهات امام عجیبه. مگه وقتی شما سخن مگین سخن گپ میزنید برای یگو اجتماعی برنامه خو، برای یگو فردی برنامه خو، برای یگو زندگی خو مانند از یک سنگ را که اگر بریشی بگی هم سنگا دیده نورو کم سنگای گول گول خوب مگه اون سنگا میخوای بیترقه امامی تشبیه میده. مگه اوترا عجیب بال گبا میزنید شما که سنگ میخوای بیترقه، لیکن در میدان عمل کی ما این ده احساس مسئولیت کی میخوای باید بریشی مو در اونجا دیگه پایای شما لرزه میگیره، اونجا شما سست میشین، اونجا شما را دنیای شما، اونجا شما را همو معاشه شما، همو هوا و هوس شما، مسائلی که نفسانی داره اونها تو را نمیره. لذا اگر عمل نداره داد و فریاد هم نکن. اگر زیاد عمل داره و اگر عمل خود را نشو میدی مگه اورا با اون چی کن مردم سمجاوم کن وعظ و نصیحت هم کن. آن وقت بریز موها گفتم فیل جزمو سخت‌تر از زنی من که ما بایم در اینجا شما رو وعظ و نصیحت کنم، لیکن اگر عمل نداشته باشم خب ویلای خطرناکه. چرا؟ چون که از ما شدیدتر حساب کتاب میشه. لذا اینجا که آوردم در اینجا در سوره جمعه هم که میخوانیم بعضی برادران که نماز جمعه خب سوره جمعه است خاطر طولانی میشه آدم نمیخوانه، مستحبه که در نماز جمعه سوره جمعه خوانده شد. در اونجا میبینیم میگه یهودیا زیاد در اهل کتاب بودن، غط میزدن و ادعای بسیار بزرگ میکردن، لیکن مگه خدا آمد اونجا گفت شما خیال نکن که در رو میگین این علم شما مانند ازیه که یک زیاد کتاب را برای خرشتی مثل الحمار یحمل اسفارا، خر را که است برایش کتاب کی بار کنی خر بیچاره نمیفهمه خالی کتاب برایش بار شده. لذا این نشته خدای نخواسته که ما شما ادعای اهل بیت رمونی و یک بروک چیزها را خبری دیده. بعض اوقات دم انسان پرایوت مجالس که میشناسه گو کس که میشناسه از عالم کدرن بهتر گپ میزنه، خوب گپ میزنه، خوب گپ میزنه، لیکن در میدان عمل سسته. چرا این است؟ چرا امام وقتی از مو نمایه داره؟
چرا درو زمینه سازی درو نموشه؟ به خاطر یکی از وجوهات اینه که عملی طور پر ما آماده نیم. از من حصار خانه خود ما بور نمونیم. درسته اولاد، زن، بچه اینها در درجه یک پریورتی داره و ترجیحات داره. لیکن در درجه دوم، در درجه ازی باید که باید انسان توجه کنه. معاشره انسان است. نسبت به حالات خو باید اورنس داشته باشه. نسبت به مسائل ایرگیر خو باید مسائل را درک کنه، بصیرت داشته باشه. چی موشه چی نموشه، ما چی استو. لذا منافق ما امام علی علیه السلام چی میگه؟ میگه علم المنافقه فی لسانه و علم المؤمنه فی عمله. امام متقیان علی علیه السلام ما میگه که منافق علمش در زبان چیه؟ بسیار جانانه گواه میزنه. آدم را حیران مونه که چقدر لفاظی خوب و چقدر الفاظهای خوب بیان مونه. بعضی الفاظش بسیار خوبه، بعضی جملاتش بسیار خوبه، لیکن در درون چی یک خباثت هایی که او را شناختو تقواه میخواه و بصیرت میخواه و رابطه انسان که خدا میخواه که ما بفهم که او فلان شخصی که در گپ میزنه او در درون خو چی خباثت هایی داره. لذا از کردار علم المؤمن فی عمله، علم مؤمن در عمل چیه؟ میگرنه که اگر این نماز شب مونه، آیا خودش نماز شب بخونه نمیخونه؟ اگر این خدا نخواسته بره گو کس تهمت میزنه تهمت بده واقعا باید خودش تهمت نزنه. اگر یک درو میگه که غیبت بده پس غیبت خود چی باید نکنه. اونو وقت انسان میشه و عمل الصالحات میشه. عزیزان من باز میگه که واقعا میتره که علم و ایمان دو برار است. در من روایاتم ده میگه که الایمان و العلم اخوان توامان و رفیقان لا یفترقان. عجیب واقعا میگه علم و ایمان دو برار است که همراه، دو برار و دو دوست است که هیچ وقت و رفیقان لا یفترقان اصلا جدا نمیشه. لذا اونهایی که از این معلوم میشه که اونهایی علم داره عمل نمونه، از اونها علم نداره. در حقیقت اگر علم روشنیش میونه دل انسان پیدا شد و حتما عمل کنه صحیح معنی. چون که بعضی افرادها بعضی ایترام نمیگه ایمان همو علم است، یک از درجات علم، یک بیسی کلامیه که فعلا بیمانه فلسفی بیس. لذا هر کسی که علم پیدا کرد اگر عمل کرد پس معلوم میشه که این واقعا هم عالمه. عالم نه به معنی ازی که ما عالمم، نه که ما قوم حوزه رفتم. عالم به معنی هر کس که دانایه، هر کس که خبره، اون میگه عالم. اگر ما عالم بودم و خبر شدم عمل کردم پس معنیش که ما بریزی حدیث مولا درو مستاق شمای که لا یفترقان. اگر ما عمل نمونم درو علم درو بیان مونم بسیار کلام گواه میزنم، بسیار خوبصورت گواه درو میزنم و عملم نمونم معنیش است که تو کاپی کردی. کاپی پیست کی نمیگه چی؟ من فیسبوک کاپی پیست زیاده کاپی کردی در حقیقت، نقل کردی در حقیقت. یکو کس دیگه درو تو یک از ٹیپ ریکارڈر است، ٹیپ ریکارڈر ٹیپ کی منه اصلا خود کو حیثیت نداره. معنی چرا؟ چون فقط درو بیان نه بٹن زده درو میگی تو معنیش که یک کتاب رو رفته چند لاین رټه زده رفته هم دی ور حفظ کړي علمي قایورم درو بیان کړي. لذا عزیزان من امام سجاد علیه السلام یک جای دیگه چی میگه ان المنافقین گوش کنید زن ان المنافقین ینها ولا ینتها و یأمر بما لا یأتی. منافق میگه از برایی از کارهای بد کسته روک نمونه، کسته روک مونه از بعض اوقات به ظاهر نکنه بی کار نکنه بد گوه ولا ینتها، لیکن خوشی قرار مورد انجام میده. کیمار بد چیزه، یک نمبر کیماری. غیبت بد چیزه، یک نمبر غیبت. یک بر کارا مردمان نه ما اگر از زنی من بایم برای از منبر بیشتم و شما را واعظ و نصیحت کنم، خود ما رفته کاری بد کنم شما را واعظ و نصیحت کنم، ما بفهم درجه که کاری بد را انجام دادم معنیش اینه که ما در نفاق مبتلاییم. این خود میگم بدون کدام یگو تعارف تا متوجه باشیم که مثال درو مشهور میزنم ولا یتوی امر بما لا یأتی. یک صلوات بخوانیم.
کارهای خوب را انجام میده، موقع کارهای خوب را لیکن خودش انجام نمیده. نماز بسیار خوبه، نماز نمیخونه. از اون به گناه ها روک مونه، بس خودش گناه مونه. از این به هم که کارهای خوب را انجام بدیم، ای مردم نماز جماعت خودش نماز جماعت نمیخونه. ای مردم باید اتحاد اصلا اول کارهایی که اختلافات را ایجاد کنه خود چیه. تو اینا مگریز مو خدا درو حتی مسائل اجتماعی از موره، حتی مسائل سیاسی از موره، حتی مسائل فرهنگی از موره، حتی مسائل گروهی از موره. یک بلوک از مسائل ها را قرآن و اهل بیت علیهم السلام یک دایرکشن میده که ما شما باید متوجه شونیم، یاد بگیریم که چطور خداوند متعال ما شما را در راه کست راهنمایی مونه. لیکن افسوس که ما شما راهنمایی را حاصل نمونیم. 2:30 بجه شروع کرده بودم، 12 منیت شد تقریبا که زیاد ما